استغفر الله ربي واتوب اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي ألام كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين دستی که در خونش بلند میشه روایت حیا میکنه خدا و دست خالی برگردونه دستای خالی رو بلند کنیم اللهم اغفر لی الذنوب التي تحت كل اسایم اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل الغيم اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء خدا گناهی که نمیذاره دعا مستجاب بشه ببخش اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبت وكل خطيئة أخطأت اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من غربك
وأن توزعني شكرك وأن تلمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجتي وأزم فيما عندك رغبته اللهم أذم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وزهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي الغبي بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك بگو خدایا خودم به خودم ستم کردم خدایا خودم جهنمی کردم خدایا تو گفتی گناه نکن من گناه کردم سزای من آتشه اما میدونم تو کریمی امشب میخوای منو ببخشی منو آوردی امشب میخوای منو بیامرزی منو آوردی اصلا روایت داریم اگه نخواد دعاتو مستجاب کنه توفیق دعا کردن بهت نمیده خودش فرموده ادعونی استجب لکم منو بخوانید دعا کنید دعاتونو مستجاب میکنم حالا با همه وجود ظلمتو نفسی ظلمتو وتجرأت بجهلي وسكلت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من غبي سترت چقدر گناهان منو پوشاندی چقدر عیبای منو پوشاندی چقدر آبرومو خریدی آبرومو نبردی اللهم مولاي
كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أغلت وكم من سار وغيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميلا لست أهلا له نشرت اللهم أذم بلائي وأفرت بی سؤالی. دیگه حال گریه ندارم، دیگه حال مناجات ندارم. گناه بین من و تو فاصله انداخته و قصرت بی اعمالی و قعدت بی اقلالی و حبسنی عن نفعی بعد آمالی و خدعتنی الدنیا بغرورها و نفسی بجنایتها و مطالی. یا سیدی فاسألک بعزتک الله يحجب عنك دعایی سوء عملی و فعالی ولا تفضحنی بخفی ما اطلعت علیه من سری ولا تعجلنی بالعقوبة علی ما عملت فی خلواتی من سوء فعلی و اساءتی و دوام تفریطی و جهالتی و کثرت شهواتی و غفلتی و کن اللهم بعزتك لی فی کل الاحوال رؤوفا و علی فی جمیع الامور اتوبا. حالا با همه وجودت بگو خدایا جز تو کسی رو ندارم، هم تو این دنیا هم تو دنیا. وقتی از دنیا میرم بدنم رو دفن میکنن، خاک رو بدنم میریزن، همه میرن، زنم، فرزندم، شوهرم، خواهرم، برادرم، مادرم، همه میرن، منو تنها میگذارن، فقط تو رو دارم. الهی و ربی ملی غیرک اسألو کشف ذری و النظر فی امری. الهی و مولای اجریت علی حکما اتبعت فی هوی نفسی ولم احترس فیه من تزیین عدوی فقرنی بما اهوی و اسعده ذلک الغضب فتجاوزت بما جرى علی من ذلك بعض حدودک
و خالفت بعض اوامرک فلک الحمد علی فی جمیع ذالک ولا حجت لی فی ما جرى علی فی قضاء و الزمنی حکم کم و بلاک و قد اتیتک یا الهی اومدم چجوری اومدی اگه پشیمون اومدی خوشا به حالت اگه شرمنده اومدی خوشا به حالت روایت داریم وقتی بنده تو دلش پشیمان میشه از گناهاش خدا گناهانشو میبخشه به زبونم نیاره تو دلش پشیمان بشه بگو وقد اتیتو که یا الهی بعد تقصیری و اسرافی علی نفسی معتذرا نادما منکسرا مستقیلا مستغفرا منیبا مغرا مزعنا معترفا لا اجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا اتوجه الیه فی امری غیر قبول کم عذری و ادخال کم ایایم فی سعت رحمت حالا که اومدی دست تو بالا بگیر ازش عذرخواهی کن دست خالی رو میگیره اللهم فاقبل عذری صدا تو میشنوه اللهم فاقبل عذری ورم شدت ذری و فکنی من شد وساقی یا رب ارحم ضعف بدنی یا رب ارحم ضعف یه بار دیگه بگو یا رب ارحم ورقت جلدی و دقت عظمی یا من بدا خلقی و ذکری و تربیتی و بری و تغذیتی هبنی لابتداء کرمک و سالف برکبی وقتی صداش میزنی جواب تو میده یا الهی و سیدی و ربی اتراک معذبی بنارک بعد توحیدک
و بعد ما التوى علیه قلبی من معرفتك ولهج به لسانی من ذکرك واعتقده ضمیری من حبك و بعد صدق اعترافی و دعای خاضعا لربوبیته حیات انت اکرم من ان تضیع من ربیت او تبعد من ادنیت او تشرد من آویت او تسلم البلاء من کفیت ورمت ولیت شعری یا سیدی و الهی و مولای. چی میخوای بهش بگی؟ بگی خدا تسلط النار علی وجوه خرت لعظمتک ساجده. آیا پیشانی و صورتی که برای عظمت تو به سجده افتاده به آتش جهنم میسوزانی؟ باورم نمیشه. و الا السن نطقت به توحید که صادقه و به شکر که مادم و الا قلوب اعترفت به الهیت که محققه و الا زمائر ابت من العلم بك حتی صارت خاشم و الا جوار حسد الا اوتان تبن کتا و اشارت به استغفار که مزعله ما کز از زنوبک ولا اخبرنا به فضل یا کریم یا کریم و انت تعلم ضعفی ان قلیل من بلاء الدنیا و عقوبات. تو میدونی من ضعیفم، با یه سردرد تو بستر میافتم، از یه ارتفاع کم میافتم، دستم میشکنه، پام میشکنه، خیلی ضعیفم خدایا. این بدن ضعیف تاب آتش جهنم رو نداره، به من رحم کن و انت تعلم ضعفی ان قلیل من بلاء الدنیا و عقوباتها و ما یجری فیها من المکاره علی اهلها الا ان ذلک بلاء و مکروه
غلیل مکسوم یسیر بقا قصیر مدت فکیف احتمالی لبلاء الاخره و جلیل مقبل مکار فیها و هو بلاء تطول مدت و یدوم مقام ولا يخفف عن اهله لانه لا يكون الا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والارض يا سيدي فکیف بی چی میخوای بگی و انا عبدک الضعیف الذلیل و انا عبدک الضعیف الذلیل الحقیر المسکین المستکین. وقتی بدن بی جانم و رو سنگ غسال خونه میگذارم هیچ اختیاری از خودم ندارم یا الهی و ربی و سیدی و مولای لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أزج وأبكي لأليم العذاب وشدته أملة البلاء ومدته فلئن سيرتني للعقوبات ما أداك وجمعت بيني وجمعت بيني وبين أهل بلائك نکنه منو جایی ببری که قاتل فاطمه زهرا اونجاست، نکنه منو جایی ببری که قاتل ابی عبدالله اونجاست. وای وای و فرقت بینی و بین احباک و اولیاک فابنی یا الهی و سیدی و مولای و ربی صبرت علی عذابک فکیف اصبر علی فراقک و ابنی صبرت علی حر نارک فکیف اصبر عن النظر الى کرامتک ام کیف اسکن فی النار و رجایی افواک. حالا میخوای خدا رو قسمش بدیم فبعزتک یا سیدی و مولای اقسم صادقا لئن ترکتنی ناطقا لأزنجن الیک بین اهلها زجیج العاملین ولأصرخن الیک صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث
کسی که گرفتاره دستشو دراز میکنه. یا قیاس المستغیثین یا حبیب قلوب الصادقین و یا اله العالمین افتراک سبحانک یا الهی و بحمدک تسمع فیها صوت عبد مسلم سجن فیها بمخالفته و ضاقت عذابها بمعصیته و حبس بین اتباقها بجرمه و جریرته و هو یزج الیک زجیجا محملا رحمتک و ینادیک بلسان اهل توحیدک و یتوسل الیک بربوبیتک یا مولای فکیف یبقى فی العذاب و هو یرجو ما سلف من حلمک ام کیف تعلم النار و هو یأمل فضلک و رحمتک ام کیف یحرقه لهیبها و انت تسمع صوتا و ترى مکانا ام کیف یشتمل علیه زفیرها و انت تعلم ضعفا ام کیف یتقلقل بین اتباقها و انت تعلم صدقا ام کیف تزجره زبانیتها و هو ینادیک یا رب ام کیف یرجو فضلک فی اتقه منها فتترکه فیها هیهات ما ذلک الظن بک ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من اخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها الوالدين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدأ وتتولت بالانعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي
فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالغزية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها. هدیه امشب تو بگیر، مزد امشب تو بگیر، بگو خدا فقط برا خودم نمیخوام، برا زن و بچه‌م بده، برا خانواده‌م بده، اونا منتظرن من از حرم برمیگردم دست خالی بر نگردم. شب شهادت بیبیه، شب یتیمی زینب باشگاه علی، انت هبلی فی هذه اللیله و فی هذه الساعه کل جرم اجرمت و کل ذنب اذنبت و کل قبیح اسررت و کل جهل عملت کتمت او اعلنت اخفیت او اظهرت و کل سیئت امرت بإثبات الكرام الكاتبین الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر عزي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا رب يا رب يا رب. دست تو پایین نیار یا الهی و سیدی و مولای و مالک رقیب، این کسی که اختیارم به دست توست، یا من به ید این آسیتی یا علی من به ذری و مسکمتی، این کسی که میدونی من ناتوانم بینوام، یا خبیرن به فقری و فاقتی، این کسی که میدونی من بیچارم فقیرم نیازمندم، الله صداش بزن یا رب یا رب یا رب یا رب.
أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي لك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها بردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أهوالي يا رب يا رب يا رب يا رب قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. یعنی خدایا منو روز قیامت ببر پیش مولام امیر المؤمنین، منو ببر پیش مادرم فاطمه، منو ببر پیش اربابم ابی عبدالله، منو ببر پیش این شهدا و اجتمع فی جوارک مع المؤمنین. اللهم و من ارادنی بسوء فأرد و من کادنی فکد واجعلنی من احسن عبیدک نصیبا عندک و اقربهم منزلة منک و اخصهم زلفة لدیک فانه لا ينال ذلك الا بفضلك وجد لي بجودك واعتب علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن اجابتك واقلني اسرتي واغفر زلتي فانك قضيت على عبادك بعبادتك. اینجا شاهد ماست که میگم دست خالی ردت نمی کنه. و امرتهم به دعایک، خودت امر کردی بیا دعا کن. و زمنت لهم الاجابه، ضمانت کردی دعاتو مستجاب میکنم. فالیک یا رب نسبت وجهی و الیک یا رب مددت یدی فبعزتک استجب لی دعایی و بلغنی منای
دعامو مستجاب کن، منو به آرزوام برسون. آرزو چیه؟ تا این موقع شب نشستی، الان وقت استراحته، اما شب جمعه بیدار موندی. چی میخوای بگی؟ آرزو چیه؟ میدونم خیلی آرزوها تو دل داری، اما یه آرزوی مشترک هممون داریم، اونم فرج آقامون امام زمان. میگی آقام کی میاد؟ میدونی امشب آقا کجاست؟ امشب اربابمون کربلاست. کربلا کربلا کربلا، زائر جد غریبش ابی عبدالله، امشب مادرشم کربلاست. مادرش روزه میخونه، همه گریه میکنن. چجوری روزه میخونه؟ میگه بنیا قتلو. دیدی مادر داغ دیده چجوری از جگرش روزه میخونه؟ و ما عرفو و من الماء منعو. مادر آبت ندادن حسین. نمیدونم این چشنگی چه کرد کربلا، چه جگر همه رو سوزان. خدا ابی عبدالله هم سفارش کرد به دختر سکینه خانم، فرمود بابا وقتی رسیدی مدینه سلام منو به شیعیانم برسون. به شیعیانم بگو. چی بگم بابا؟ بگو شیعتی مهما شربتم. نفرمود به شیعیانم بگو اگه بدن بی سر دیدید یاد من کنید. نفرمود به شیعیانم بگو اگر دیدید بدنی زیر سم اسبا رفته یاد من کنید. به شیعیانم بگو شیعتی مهما شربتم ماء عذبن فاذکرونی. هر موقع آب سرد و گوارا نوشیدید یاد لب تشنه من غریب کنید. لب تشنه سر بریدن سلطان کربلا را. خواب شب جمعه ناله بزنی. دعا تموم شد، بذار بین دعا این اشکات بمونه. این شهیدم امشب اینجاست، شاهد، میخواد ما رو ببره کربلا. لب تشنه سر بریدن سلطان کربلا را، در خاک و خون کشیدن عطشان نینوارا. یه سفارش دیگه به دخترش کرد، اونم بگم عرض دعای من. گفت دخترم به شیعیانم بگو. چی بگم بابا؟ لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی. کاش همتون بودید میدیدید. چیو میدیدیم؟ بدن بی دست عباسمون نه، بدن اربن اربای علی اکبرمون نه. تو گودال قتلگاه بودید بدن بی سرمو میدیدید نه. چی دلش میسوزه آقا جگرش سوخته سفارش کرده لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی کیف از تسغیل طفلی. یه طفل شیرخواره رو دستم گرفتم، ای گفتم اما ترونه کیف یتلذا. یه جور آب بهش بدید. ای کاش میگفتن آبش نمیدیم برش گردون. فضا به من الازان الازان. هر کجا نشستی به قصد فرج بگو حسین.
حسین اشک چشم تو پاک نکن. من چند لحظه ساکت میشم، حرفاتو بزن، حاجتی داری بگو، الان وقتشه، تا این موقع نشستی حرف بزنی. این شهید اینجاست، شاهده، پیش خدا شافع میشه برای ما. بگو خدا شیعیان مظلوم لبنان، الان من اینجا راحت نشستم، اونا آوارن، بچه هاشون آوارن، تو این هوای سرد سرپناهی ندارن، اسرائیل قاسب داره میزنه، ما شیعه ها صاحب داریم، آقا داریم، مولا داریم، کی میاد اربابمون؟ مریضا، جانبازا، فرج آقا همه رو دعا کنیم. مریض منظوری که سفارش کردن، دیدم دیروز یه مادری خیلی فزع میکنه تو همین حرم، داره بال بال میزنه، مادر جوانی بود، اومد جلو، دیدم داره داد میزنه، از جگرش ناله میزنه. گفتم چیه خانم، چرا اینقدر گریه میکنی؟ گفت آقا پسر 2 سالم سرطان داره، میخوان شیمی درمانیش کنن، دعا کن. خیلی مریضا التماس دعا گفتن، نیمه شب دعا مستجابه. و بلغنی منای ولا تقطع من فضلک رجای واکفنی شر الجن والانس من اعدای یا سریع الرضا یا سریع الرضا اغفر لمن لا يملك الا الدعاء فانك فعال لما تشاء یا من اسمه دوا و ذکر شفا و طاعت غنا ارحم من رأس ماله الرجا و صلاح البکا یا سابق النعم یا دافع النقم یا نور المستوحشین فی الظلم یا لمن لا يعلم صل علی محمد و آل محمد وافعل بما انت اهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا أما يجيب المسر دادا با توجه درای رحمت بازه. اما یجیب المسر دادا و یکشف السوء اما یجیب المسر دادا